بسم الله الرحمن الرحیم. سوره قمر شروع میشه. این سوره را به نام قمر یاد میکنه به خاطر که یکی از معجزه های عظیم نبوت پیغمبر علیه السلام قمر است. شق شدن قمر است. واقعی خیلی بزرگ در این صورت امی است. تنها اختلاف در بین عزیز که واقعا در مکه صورت گرفته یا در مدینه. راجح است که در مکه صورت گرفته. مشرکین تقاضا کردند که ما دلیل صداقت تو را از کجا بفهمیم؟ با وصفی که قرآن کلام الله تبارک و تعالی موجود بود و وعده کردند که ما مسلمان میشیم اگر معجزه را بر ما نشان بدی. خود پیشنهاد کردند که نمی مهتاب اگر دو شق شوه. پیغمبر علیه السلام دست دعا را بلند کرد. الله تبارک و تعالی امی مهتاب دو شق کرد. خود سر از هم این مردم ای را نپذیرفتند، بلکه گفتند که نه، نعوذ بالله، یام سحر است. تو بان که قافله های ما که در دیگه مملکت ها رفته و بیایه، اگر وا گفتند که بله مهتاب در فلان تاریخ دو شق شده، باز ما میپذیریم. تعجب دایی بود که وقتی قافله آمد خبر از این گپ دادن، دیگه یا انکار کردن. مسئله شق قمر اگرچه شهرت خیلی زیاد در بین مردم نداره، اما در او زمان واقع شده. حتی در کتابای هندوها هم امی موضوع ذکر شده، موضوع شق قمر. سوره قمر 37م سورت است در نزول خود که قبل سوره صاد و بعد سوره طارق نازل شده. ارتباط از این قط ما قبل، در ما قبل الله زجر داد بالای عقیده نعوذ بالله شرکی و بت پرستی. در اینجا الله تخویف میده، میترسانه مردم را که سعی کنه قیامت نزدیک است، در خواب غفلت نباشه، از این بت پرستی و شرک نعوذ بالله دست وردار شوه و عقیده توحید الله را بپذیره. یا است که در ما قبل الله طاعت مشرکین برای خواهش پرستی ذکر کرد که وا فقط تابع گمانها و هواپرستی های خود است. در اینجا انکارشان از معجزات ذکر میکنه که یا معجزات حقیقی را هم وقتی که دیدن نپذیرفتن. پس این مردم قابل هدایت نیست، چرا که پرده های عناد و تعصب و ضد رای حقیقت سر از یا بسته کرده، از او خاطر یا ایمان نمیاره. چون این صورت هم مکیست، اکثر تمرکز از این سری موضوع قیامت است که قیامت آمدن است و دلایل از این را ذکر میکنه. خصوصا صداقت پیغمبر علیه السلام در اول ذکر میشه. لیکن چی چیز حامل است، باعث است بالای مردم کفار که اینطور حقیقتا را نمیپذیره؟ وجهش ان شاء الله دیجا مثل که در صورتهای دیگه هم بیان کرده، فقط هواپرستی است. بسم الله الرحمن الرحیم شروع میکنیم به نام الله که به اندازه مهربان نهایت رحم کننده است. اقتربت الساعه وانشق القمر، نزدیک شده قیامت. وانشق القمر، پاره شد قمر، یعنی مهتاب پاره شد و قیامت هم نزدیک شده. نزدیکی قیامت با آمدن پیغمبر علیه السلام بود، چرا که خودی پیغمبر علیه السلام گفت که انا و چیست ساعتو که هاتینه، دو انگشت خود بالا گرفت پیغمبر علیه السلام، گفت ما و قیامت اینمی رقم هستیم. یقینا با وصفی که سالها خیلی زیاد تیر میشه، لیکن چیزی که آمدنی باشه او نزدیک می باشه. یا است که مراد از قیامت در اینجا مرگ هر کس است. مرگ هر کس به هر کس نزدیک است. زمانی که مرگ بر کسی رسید و نمو قیامتش قائم شد. و این روایت یعرضو، اگر یا ببینه معجزه را یعرضو اعراض میکنه، نمیپذیرن. و یقول، بلکه در مقابلش میگه سحرانی سحر است، مستمر دائمی، یا بسیار سحری قوی است، یا مستمر مانا سحری است که تیر میشه، میره تیر میشه، بازی ادامه پیدا نمیکنه، مثل سحرهای دیگه واره. و کذبوا و اتبعوا، تکذیب کردن دلائل روشنه دعوت پیغمبر علیه السلام و اتبعوا اهواهم، تابعداری خواهشات خود کردن. و کل امر مستقر، تمام کارا در جای خود قرار داره، در وقت خود قرار داره، در وقت خود قرار گرفته، یعنی الله قرار داده شه که در مو وقت خود در انتهای خود میرسه. منظور است که اعراضی از یا تابعداری خواهشات تقاضای آمدنی عذاب الله را میکنه، لیکن عذاب الله اینطور نیست، بلکه الله برش وقت مقرر کرده برای از اینکه اتمام حجت شوه سری مردم، میدان وسیع برای از یا گذاشته شوه برای تأمل و تفکر، تا این مردم یک کمی بهوش بیا یا بیدار شوه.
لیکن وقتی که بیدار نشوه عذاب الله حتمی آمده نیسته، خو لیکن تاریخ مقرر داره. قرآن مزمت از یارا بیان کرد که وکذبوا دلائل واقعی را یا دروغ پنداشتن، نعوذ بالله، و اتبعوا اهواهم، تابعداری خواهشات خودشان شدن. انسان وقتی که از خواهش خود تابعداری میکنه، نعوذ بالله، خود دبند اهوا، دبند خواهش خود میده، امو رقم نعوذ بالله هر طرف که خواهش تقاضا داره امو طرف روان است. اینی خیلی بد است. انسان الله عقل بصیرت داده، باید هر خواهشی خدا یک هوایش طلب داره، مطالبه داره، در اون مورد سنجش بکنه که مرا کدام طرف میکشانه. ولقد جاءهم من الانباء، کسی بگوید که گناه از یا نبود، چیزی برشان نامده بود که یارا بیدار میکرد، الله میگه ولقد جاءهم، یقینا آمده بود برای از یا من الانباء، از خبرهای پیشینا، از سخنای یا احوال و داستانای مردمای سابق، ما اوتر داستانا فیه که ده او داستان مزدجرون پند و زجر بود برشان، یعنی پندی بود که یارم من همیکد از همچو هوا پرستی و تکذیب. حکمتون بالغتون، آمده بود برشان حکمت، گپای دانشمندی، حکمت اوتر گپایی که واقعا بالغتون رسینده بود، تاثیر کننده بود در قلبها. فما تغنی النذر، فایده نداد برشان النذر، امو شخصایی که یارم میترسانیدن از عذاب الله تبارک و تعالی. کتابای الله همیشه مشتمل به گپای دانشمندی است، حکمت است، یعنی اوتر گپایی که واقعا محکم است، استوار است، یا اوتر گپایی که با فطرت و عقل بالکل سازگار است. لیکن به این مردم هیچ نوع فایده نرسان، کسایی که از روی صداقت و شفقت و دلسوزی یارم میترساند. فتول عنهم، پس فتول عنهم، این مردم ها اعراض کردن از این، عنهم از این می نذر، انبیاء علیهم السلام که برشان آمده بود، از یاد چی کردن؟ اعراض کردن. یوم یدعو الداعی الی شیء نکر، در روزی که دعوت میده داعی به سوی یک چیزی نکرین که خیلی ناگوار می باشد، دلشان نمیخواه. چی رقم می باشند؟ خشعان ابصارهم، پایان و ذلیل انداخته می باشند نظرهای خدا، یخرجون می برایند من الاجداث، از قبرها، کانهم، تو گویی مردم، جرادون ملخاس منتشرون پراگنده شده، مهطعین شتاب کننده به جلتی می روی الی الداعی به سوی دعوت دهنده. یقول الکافرون، میگویا کسایی که کافر هستند، هذا یوم عسیر، خیلی سخت روزی هیبتناک است. اونجا آلی خود دعوت داده میشه طرفی دلایل، چیزایی که خیلی معقول است، وجدانشان هم تسلیم میکنه، لیکن مردم اعراض میکنه، از روی ضد نمیپذیره. یقینا انسان ها در دنیا بسیار چیزی آسان نمیپذیره. دعوت الله تبارک و تعالی را پذیرفتن که سرمایه نیکبختی دنیا و آخرت ماست، ایرا مردم اعراض میکنه، پشت هوا و هوس میگرده. لیکن وقتی که قیامت قایم شوه و الله تبارک و تعالی داعی را فرمان بده که آواز بده، کلگی از قبرها میخیزه، امو طرف میروه. کذبت قبلهم قوم نوح، نسبت دروغ کرده بود پیش از یا قوم نوح علیه السلام، فکذبوا عبدنا، نسبت دروغ کرد به بنده ما. نوح علیه السلام اله نبود، کسی را دعوت به عبادت خودم نداده بود، بلکه بنده عاجزی ما بود. و قالوا، گفتند موردش، مجنون، دیوانه است، وازدجر، مجنون دیوانه است، وازدجر، تهدید کرده شده بود نوح علیه السلام از طرفی از یا، نه تهدید کرده شده بود، زجر برش داده شده بود، چرا ایگه پارا بزنی، ایگه پارا دیگه بان. دیوانه چرا میگفتن؟ به هر پیغمبر یا دیوانه میگفت، یا هر کسی را که خلاف مسیر قوم حرکت میکرد میگفت دیوانه است. چرا؟ سازگار که امروی مردم نیست. امروز هم کسایی که قطعی رسم و رواج مردم سازگار نباشه، مردم برش چی میگه؟ یک آدمی دیوانه است، کلگی طرف روان است، این دیگه طرف روان است. فدعا ربه، طلب کرد از پروردگار خود نوح علیه السلام، انی مغلوب، که مخو مغلوب استم، زور و بازو ندارم، فانتصری، الله انتقامی مرا بگی. قرآن درس میده بر ما. پیغمبری اول اولو العظم که نوح علیه السلام است، اول پیغمبری که دعوت داده قوم مبارزه کرده کیست؟ نوح علیه السلام. نوح علیه السلام مجبور شده هر قدر دعوت داده، 900 سال دعوت داده، مردم نپذیرفته، علیه از هر رقم مبارزه کرده. قرآن از یاد میکنه که وازدجر، تهدید کرده شده بود نوح علیه السلام، لیکن او مبارزه را اعلان نکرد، خود دعا کرد. از کی طلب کرد دعا را؟ فدعا ربه، طلب کرد از پروردگار خود. بر ما
نشان میده. انسان که در نقطه نهایی میرسه باید طلب کنه از الله خود رفع مشکل خود، انتقام خود. از او خاطر گفت انی مغلوب فدعا ربه، طلب کرد از پروردگار خود انی مغلوب. اولی طور گفت که من مغلوب هستم. ایره توسل به عاجزی و کمزوری خود است، عاجزی و کمزوری خود. زکریا علیه السلام هم توسل به عاجزی خود کرده بود. انی وهن العظم واشتعل الرأس شیبا، مخو استخوانه بدنم سست شده، سفیدی در سرم لگیده، نمیتونم دعوت پیش ببرم الله برم بچه فرزند بده. عاجزی خود چی کرده؟ وسیله کرده. توسل به عاجزی خودی شخص این مشروع است، در دعاها نقل شده، اینا دلیل داره. فانتصر، انتقامی مرا بگی الله. الله چی میگه؟ ففتحنا باب السماء، دعا را قبول کردم. دعای پیغمبر خو خامخ قبول میشه. ففتحنا، گشودم باب السماء، دروازای آسمانه. بما این مراد از آسمان فضاست، بما این به آبی که منهمرین بسیار ریزان بود. اینطور باران نبود، مردم که میگن ناوه روان بود، ناوه. و فجرنا الارض، از بالام باران شروع شد. و فجرنا، جاری کردیم الارض زمینه، عیونا، چشمه ها که از هر طرف آبا سرازیر شد. فالتقى الماء، یک جا شد آبای بالا و پایین. علی امر، بنابر یک امری که قد قدر، مقرر شده بود از در علم الله، از طرف الله که کدام امر مقدر شده بود مکمل. یا آبها با هم یک جا شدن برای غرق کردن قوم نوح علیه السلام. کی است که باز خود نجات بده؟ و حملنا، برداشتیم نوح علیه السلام علی ذات الواح و دسر. نجات الله برای انبیای خود بسیار عجیب می باشه. آلی بی که الله نجات میده نوح علیه السلام دایق قدر طوفان فراگیر که همه کوها و دیو دشت و بیابان هم کمل فرا میگیره توسط چیزایی که صاحب تخته و میخواست. چندانه تخته و میخوا که با هم یک جا شده، کشتی شده. الله پیغمبری خود سرش نجات میده. این خاصیت به آب چرا کی داده بود؟ این خاصیت به چوب کی داده بود؟ کی برش فرمان داده بود که این چیز سبب نجات میشه؟ ولی کلش دستوراتی کی بود؟ الله. قرآن برای ما درس میده. بله مردم ها طغیان میکنه، سرکشی میکنه، لیکن یک مرتبه عذاب الله میرسه. نجات بندگان نیکی خود الله به بسیار شکل عادی، به بسیار شکل عادی که اینطور انتظامات خیلی قوی گرفته نمیشه. پیغمبر علیه السلام چطور نگاه کرد؟ توسط چی؟ بگوی لانه ساختن کبوتر در سر غار و بگوی عنکبوت تار دواندن. ببینه هر جای همینطور است. موسی علیه السلام چطور نجات میده؟ پس در مخانی فرعون تربیه میشه، چطور نجات میده؟ الله تبارک و تعالی نجات دادنش اینطور امور عظیمه نمیخواه که الا از اول ابتدای قدر آمادگی شو و باز بعد از او کسی را نجات بده. الله آسان نجات میده. تجری بیعیوننا، میرفت می کشتی بیعیوننا در زیر نظری ما. الله میگه امو رقم که لایق شانش است. جزاء لمن کان کفر، این جهت انتقام کسی بود. جزاء انتقام گرفتن لمن، برای کسی انتقام به خاطر کسی بود کان کفر که او بی قدری شده بود، یعنی قدر و منزلت شناختن نشده بود پیش همی مردم. ولقد ترکناها، یقینا ما واقعه را گذاشتیم آیتا عبرت برای مردمایی که بشنوه یا آینده. فهل من مدکر، پس هست کسی پند گیرنده که پند بپذیره. فکیف کان عذابی و نذر، چه قسم بود عذابی ما و نذر، چه قسم بود بیم دهندگانی ما که یارا بیم میداد از عذاب. چطور شد؟ گپایش صادق و راست شد یا نه؟ ولقد یسرنا القرآن، یقینا ما آسان گردانیدیم قرآن کریم للذکر، برای نصیحت پذیری. فهل من مدکر، پس کسی هست پند گیرنده. قرآن مشتمل به طور قصه ها و داستانایی است که بالکل هر انسان برش گوش بگیره، نصیحت می پذیره. ولقد یسرنا، ما آسان کردیم قرآن کریم برای حفظ و نصیحت، نه برای اجتهاد و استنباط احکام. قرآن دو پهلو داره، یک پهلو آسان است، او نصیحت گیریست. چرا؟ داستان قرآن کریم بسیار زیباست، اینطور خوابالود نیست، داستان دور و دراز نمیکنه، واقعاتی که خیلی تکان دهنده است و نمو را پیش میکنه، جالب ذکر میکنه، متوجه انسان میسازه. هر کس نمی میفهمه، اگر چوپانی کو است، اگر ماموری دفتر است، اگر شاگردی مکتب است، اگر یک آدمی عادی است، کلگی از قرآن کریم در مورد پندپذیری یک قسم چی است استفاده کرده میتونه. اما
اخراج دقایق و باریکات این محول به او کسایی است که عمر در ای تیر کنه، عمر خود وقفی از این بکنه و بعد از او از این نکات عجیب و غریبه بکشه. این برای خود وقت طلب داره، محنت طلب داره، امی قسم علوم دیگه طلب داره. پس کسایی که میگه که قرآن کس نمیفهمه تا که 14 علم نخوانه، این گپش غلط است. برای پنپذیری، برای نصیحت یافتن، برای از اینکه انسان بیدار بسازه که چه چیز در دنیا برام مناسب است و کدام طرف روان استم، در این مورد ضرورت به علوم نیست. بله اگر از قرآن دقایق و باریکات میکشی، استنباط احکام میکنی، باز 14 نه، بلکه 20 علم برات خیلی ضروری است که تو باید در اون مورد، بلکه خیلی زیاد ضرورت به تدبر و تفکر است. هر قدر که عظمت قرآن در قلبت اضافه میشه، امو قدر الله تبارک و تعالی بصیرت اضافه میکنه، امو قدر الله تبارک و تعالی توفیق برداشت و استفاده را از قرآن کریم برات نصیب میکنه. از امو خاطر در قرآن کسی که او منیب است، یعنی رجوع به سوی قرآن میکنه، او را الله استفاده زیاد نصیب میکنه. اگر خدا مستغنی میدانی بی پروا، باز برات چیزام نیست. کذبت عاد فکیف کان عذابی، نسبت دروغ کرد عادیا، فکیف کان عذابی، چه قسم بود عذابی و نذر، بیم دهندگانی که روان کردم به خاطر که یارا آگاه بکنه، به دلسوزی یارا خبر بده که عذابی بزرگ دامنگیریشان است. ان ارسلنا علیهم ریحا، ما روان کرده بودیم بالای عادیا ریحا باده، سرسرن خیلی تیز و تند، فی یوم نحس، در روزی که خیلی بی برکت شد بالای ازوا. ای شومی یا بی برکتی از خودی روز نیست، او از طرف خودی مردم است. فی یوم نحس مستمرن، در روزی که بی برکت بود بالای امی قوم، مستمرن که مستمر بود، امی طور مسلسل روان بود. تنزع الناس، که میکشید از بیخ میکند، امی باد مردم میکشه، که انهم اعجاز نخل منقعر، تو بگویی که یا بیخای او خرمای است، منقعرن که کنده شده، باریشه برآمده. معلوم شد که عادیا خیلی تنومندان بوده، تنای خیلی دور دراز داشت، مثل درختای چی واره؟ خرما. درخت خرما خیلی بلند است، قامت خیلی قوی داره. او واقعیت درختای خرما بسیار قوی است، زود برآمدن نمیتونه. عادیا امو رقم قوت و قدرت داشتن. خو الله تبارک و تعالی روزی که جزا رسید دیگه باد گرفت، اینمی تنهای بلنده هر طرف قلاج میکرد. فکیف کان عذابی و نذر، چه قسم بود عذابی ما و بیم دادنیای ما که انبیاء علیهم السلام است که یارا بیم داده بود. ولقد یسرنا القرآن للذکر، یقینا ما آسان کردیم قرآن کریم برای پندپذیری. فهل من مدکر، کسی است که پند بپذیره، نصیحت بپذیره از قرآن. کذبت ثمود بالنذر، نسبت دروغ کرده بود ثمودیا بالنذر، به کسایی که بیم دهندگان بودند انبیاء علیهم السلام. کلی انبیاء خود وقت از او زنده نبود. جواب است تکذیب یک پیغمبر تکذیب کلی پیغمبر است، چرا که هر پیغمبر دستور داده به امت خود که کلی انبیاء علیهم السلام حق است، نپذیرفتن یک پیغمبر مثل که کلی پیغمبران را نپذیرفته باشه. فقالوا، گفتن بشر منا، آیا یک آدم از ما، از قوم خودی ما، واحدا یک آدم، نتبعه، ما تابعداریش بکنیم. انا اذا لفی ضلال و سعر، یقینا ما در این وقت که تابعداری یک آدم بکنیم در گمراهی استیم و سعورین، بالکل در دیوانگی می باشیم. این خود دیوانگی است، یک آدم از خودی ماست ما تابعداریش بکنیم. القی الذکر علیه من بیننا، آیا نازل شده انداخته شده ذکر وحی علیه بالای امی، من بیننا در بین ما، بل هو کذاب نشر، بلکه دروغگوی متکبر است، نعوذ بالله. ایگه پارا بگفت بین ما فقط امی قابل چی شد؟ نبوت شد. سیعلمون، الله میگه زود است که بدانه غدا فردا، من الکذاب الاشر، دروغ نسبت دروغ کردن، دروغ چیسته؟ نسبت دروغ کردنی. والاشر متکبر کیسته؟ اونجا سبا معلوم میشه که عذاب الله بیا باز معلوم میشه. انا مرسل الناقه، ما روان کننده ناقه استیم، شطری ماده، فتنتن برای امتحان، لهم برای اینمی قومی چیسته؟ بمی سمودیا. فرتقبهم، تو انتظار بکشی صالح علیه السلام، واستبر، صبر بکو که مردم در مقابلی اینمی معجزه چی میکنه. و نبیهم، خبر بدی برشان که ان الماء قسمت، آب تقسیم کرده شده است بینهم، در بینشان. یک روز نوبت ناقه صالح علیه السلام است، یک روز نوبت مالای امی قوم. کل شرب، تمام حصه های آب، محتضرون، حاضر کرده شده، یعنی به هر کس معلوم دار شده.
فنادوا آواز دادند بین خودشان، امو فاسقه و بدبختا صاحبهم آواز دادن بر رفیق خودشان، فتعاتا دست درازی کردن، فعقره پای زدن، امی چی را؟ ناقره را پای زدن، بعد از او قتل کردن که 9 نفر بود تعهد کرده بود بنا به تحریک یک زن. قضار ابن سالف که میگفت او گرفت کشته. فکیف کان عذابی و نذر، چه قسم بود عذابی ما و بیم دهندگانی ما، سرنوشت چطور در کدام سرحد رسید. انا ارسلنا علیهم صیحه، یقینا ما روان کردیم بالای قوم صالح علیه السلام آواز واحدتا، یک آواز هیبتناک، فکانوا بودن که هشیم المحتضر، به مثل گیاهای در هم شکسته. ولقد یسرنا القرآن، یقینا ما آسان کردیم گردانیدیم قرآن کریم للذکر، برای نصیحت پذیری. فهل من مدکر، آیا هست کسی نصیحت پذیرنده؟ کذبت قوم لوط، نسبت دروغ کرده بود قوم لوط علیه السلام بالنذور، به تمام انبیا علیهم السلام، به تمام بیم دهندگان. ان ارسلنا، منظور یکی است، خو انکار از یکی مثل انکار از کلگیست. ان ارسلنا، یقینا ما روان کردیم علیهم بالایشان، حاسبا بادی چیسته سنگبار، چی بگیم؟ سنگباران. الا للوط، بجز از اولاد لوط علیه السلام که تنها دخترایش بود، زنم داخل نبود. نجینام، نجات دادم امی آل لوط علیه السلام بسحرن، در آخر شب، نعمتا من عندنا، ای به فضل و احسان که از جانب ما بالای لوط علیه السلام آل شده بود. کذالک نجزی من شکر، اینمی قسم پاداش میدم کسی که حق قبول کنه، ادای سپاسگزاری نعمت الله تبارک و تعالی را بکنه به قبول کردن حق. لوط علیه السلام به او خاص نیست، هر کسی که در وقت حق قبول میکنه الله اینمی تو نجات میده. ولقد انذرهم، یقینا بیم داده بود لوط علیه السلام قومی خود بدشتنا از گرفت ما، فتماروا و شک کرده بودن بالنذور به انبیا علیهم السلام. وای که با کمال دلسوزی ها را بیم میداد، هنوزم شک میکرد عذاب کجاست. ولقد راودوا، بسیار مبالغه در مطالبه کرده بودن، عن ضیفه، در مورد میمانای لوط علیه السلام. یک درو میگفتن دروازه را خلاص کو که ما داخل میشیم، چرا که ملائک در شکل بچای خیلی خوش صورت آمده بودن، داخل خانه این لوط علیه السلام شده بودن. الله میگه فتمسنا عیونهم، پس ما محو کردیم چشمانشانه، فذوقوا، برشان گفتیم بچشی عذابی مرا، و نذر، بچشی عالی بیم دادنی و انبیاء علیهم السلام که شما را بیم از عذاب میداد، بچشی عالی عذابه. ولقد صبحهم، یقینا در وقت صبح سرش آمد، ولقد صبحهم بکرتا عذاب مستقر، یقینا آمد در وقت صبح آمد بکرتا که صبح شده بود، عذاب مستقر که مقرر شده بود بالایشان. الله یارا هلاک کرد. دو قرآن اینجا قصه را فقط کوتاه ذکر میکنه، چرا منظور ترساندن اهل مکه است که یا چرا در مقابل دعوت پیغمبر تکذیب کرده رایستن. آیا قومای سابقه را حالات برشان نامده؟ ذوقوا عذابی و نذر، برشان گفته شد بچشی عذابی مرا، و آیا نتیجه آن چیزی که بیم میداد، بیم دهنده های مرا که انبیاء علیهم السلام است، دعوت از او چی نتیجه در بار داشت؟ آلی بچشی اموره. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر، یقینا ما آسان گردانیدیم قرآن کریم برای نصیحت، پس آیا کسی هست نصیحت پذیرنده؟ ولقد جاء فرعون النذر، یقینا با لشکر و تابعدارای فرعون آمده بودن نذر بیم دهندگان. کذبوا بیااتنا، نسبتای دروغ کردن به معجزات ما کلها تمامیشه. فاخذناهم، گرفتم آلی فرعون، اخذ عزیز مقتدر، به گرفتن عزیز خیلی زبردست، مقتدر قوی، یعنی گرفتیم شه به گرفتن ذاتی که عزیز است، غالب است، مقتدر قوی است. اکفارکم خیر من اولئکم، آیا منکران شما خیلی بهتر بود از این جماعت های شما کرده؟ یعنی او قوم خیلی قوت و قدرت داشتن یا این جماعت هایی که فعلی است که تکذیب پیغمبر علیه السلام میکنه؟ ام لکم براءة فی الزبور، یا هست برای شما کدام حکم خلاصی نامه و داره کدام ورق فی الزبور، در اوراق پیشین برای شما کدام ورق وجود داره که در او خلاصی شما نوشته شده باشه که شما را الله عذاب نمیده اگر شما این کارم بکنید؟ ام یقولون، یا میگویند که نحن جمیع، ما یک جماعتی هستیم، منتصرین، انتقام خود از هر کس گرفته میتونیم، زیاد هستیم. الله میگه سیهزم الجمع، اکنون شکست میخوره، شکست خواهد خورد الجمع، اینمی جماعت، و یولون الدبر، چیستا
گرداننده هستند دوباره پشت خود طرف مسلمانا امو رقم شد در جنگ بدر. بل ساعت موعدهم، بلکه قیامت وعدگاه از یاست. و ساعت ادها و امر، قیامت خیلی آفت بزرگ. ان المجرمین، یقینا مجرما کسایی که در گناه و تکذیب نعوذ بالله مستغرق آلوده هستند، فی ضلال، در گمراهی خیلی ظاهر است، و سعر، در دیوانگی هستند، نمیفهمه انجام عاقبت خدا فکر نمیکنه. یوم یسحبون فی النار، در روزی که کشانده میشه، فی النار، در آتش، علی وجوههم، بر روی هایشان، در عذاب جهنم سری روی کشانده میشه. چرا سری روی کشانده میشه؟ امیر رویا بودن که دلایل نفی میکردن، ضد میکردن، با پیغمبر علیه الصلاة و سلام ستیزه میکردن. ذوقوا، برشان گفته میشه بچشی مس سقر، ای فرا رسیدن آتش، این براتان رسید. انا کل شیء، یقینا ما تمام چیزا را خلقنا، پیدا کردیم، بقدرین، به یک اندازه کرده شده. هر چیز الله مطابق حکمت ساخته و مصلحت ساخته. الله تبارک و تعالی این تقدیر الهی میگه. تقدیر الهی که عقیده محکم اسلام است. در حدیث هم بسیار تاکیدات سری موضوع آمده. وی بسیار مصلحت ها داره. تقدیر چیزی از پیش دستت بره، باز خفا زیاد نمیشه، میگه در تقدیر بود. همین قسم گناه از پیش آدم میشه، بازم تو میگی در تقدیر بود. خو لیکن توبه میکنی، خود تقدیر برای خود اینطور بهانه جور کرده نمیتونی که من گناه میکنم به خاطری که در تقدیرم گناه نوشته شده. چرا؟ برای تو خو معلومات نشده. الله برای تو سرنوشت گناه را هم از عمل نیکم بیان کرده، رای حقم رای باطل بیان کرده. تو تعالی را آگام نیستی که در عمل نامه یا در تقدیری ما چی نوشته شده. از او خاطر وقتی که تو کاری گناه را میکنی، اینجا تو دلیل را بهانه جور کرده نمیتونی. چرا که خبر نداری که من سابق چی نوشته شده بودم. امو مناظره موسی علیه السلام و آدم علیه السلام که آدم علیه السلام غالب میشه بالای موسی علیه السلام، آدم علیه السلام از تقدیر دلیل میگیره. اینا به این خاطر است که او واقع شده بود. یعنی بعد الوقوع امر ملامت نمیتونست آدم علیه السلام، اما قبل از اینکه امر واقع نشده باشه سری تقدیر دلیل گرفته نمیتونیم که نه ما این کار به خاطر میکنم که در تقدیر برام نوشته شده. چرا که تو خو آگاه نیستی که چی برات نوشته شده و الله مسلسل بری تو میگه که کاری نیک انجام بده. از امو خاطر است اعمال انسانی به اختیار خود انسان انجام داده میشه، به کسب انسان است. تو که در ترجمه قرآن آمدی به اختیار خود آمدی. و ما امرنا الا واحدة، نیست فرمان ما مگر یک کلمه است، کلمح بالبصر، به مثل گردانیدن به پلکای رب زدن چشم، بلکه از او کدم نزدیک است الله تبارک و تعالی هر چیزی که فرمان میده. ولقد اهلکنا شیعکم، یقینا ما هلاک کردیم همراهان و امثال شما را، هم فکرای شما را. فهل من مدکر، آیا کسی است که نصیحت بپذیره که همچون افکار چی مفکوره ها والا را الله از بین میبره. و کل شیء فعلوه، تمام چیزا را که انجام دادن، فی الزبور نوشته شده، در ورقها مکمل ثبت شده. و کل صغیر و کبیر، تمام خرد و کلان مستطر نوشته شده. اینطور چیزی نیست که باقی گذاشته شده باشه. ان المتقین، یقینا کسایی که راه تقوا را پیش گرفته، خود مزین به لباس تقوا کرده، فی جنات، در باغ هاست، و نهر، در چشمزار هاست، فی مقعد، در مجلس های صدق، واقعیت و راستی است. اونجا مجلس واقعی است. عند ملیک مقتدر، به نزد پادشاهی که توانا و بر هر چیز قادر است. پیش الله تبارک و تعالی این منزلت داره، پیش الله تبارک و تعالی مقام و منزلت داری. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.